سلام وقتتون بخیر باشه. این سری توی این ویدیو میخوام در مورد این صحبت کنم که چطور میتونید زمانی که سفر میکنید یا مهاجرت میکنید هزینه اسکانتون رو صفر کنید و به یه سری نکات در این زمینه اشاره کنم. ویدیوهای من اغلب روانشناسی هست، ولی چون من الان در همین لحظه که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم حدود 2-3 ساله که اومدم عمان و یه سری چیزا رو یاد گرفتم، گفتم شاید خوب باشه که اینو با شما هم در میون بذارم. خیلی ها ممکنه اینها رو بدونن ولی خیلی ها هم نمیدونن و میتونه کمک کنه بهشون. پس با من همراه باشید که این نکات رو که خیلی به خود من و دوستان من در مهاجرت و سفرشون کمک کرده بهتون بگم. ببینید، اول از همه بهتون بگم اگر دارید مهاجرت میکنید قبلش خیلی خوبه که یه سری نکات رو رعایت کنید، یعنی یه سری پیش زمینه ها آماده کنید. یک اینکه با توجه به ارزش پول ما خیلی خوبه که شما از ایران کارتون رو پیدا کنید و مهاجرت کنید، یعنی یه چیزی حدود 70% همه کارهاتون آسان‌تر میشه و با سهولت بهتری پیش میره و استرساتون کمتره. اما اگه به هر دلیلی نتونستیم، حالا بلد نبودیم با لینکدین کار کنیم، بلد نبودیم با یه سری اپلیکیشن ها و سایت ها کار کنیم، نشد، پیش نیامد، زبان انگلیسی رو خیلی خیلی تاکید میکنم یاد بگیرید و باز اگر از من میشنوید حتما سفر خارجی برید و بعد با تمرکز بیشتری برمیگردید روی این زبان خوندنتون، چون که میفهمید که چقدر لازمه و اصلا سر کلاسای زبان دیگه یه شکل دیگه ای گوش میدید. مثل وقتی که ما درس میخونیم بعد که میریم سر کار و دوباره همون کتابا رو میخونیم، اصلا یه دنیای دیگه ای داره و با یه تمرکز و علاقه دیگه ای میایم این کتابا رو مطالعه میکنیم. سفر خارج رفتن، برگشتن و زبان خوندن هم همین کار رو میکنه. شما اگه زبان انگلیسی بلد نباشید عملاً مثل اینکه یه آدم کرولال هستید که میرید تو جامعه، یه چیزی رو دهنتون بزنید و یه چیزی رو گوشتون بزنید و ببینید چطور میتونید تو جامعه خودتون زندگی کنید. همون داستان براتون توی یه جوامع خارجی هم پیش میاد. مسئله بعدی اینه که اگر میخواید مهاجرت کنید ببینید که فرهنگ اونجا چجوریه، به چه چیزهایی بها داده میشه، به چه چیزهایی داده نمیشه، قوانینش چیه، ممنوعیت‌ها و خط قرمزاش چیه، آب و هواش چجوریه. همه اینها رو که من فرض میکنم شما بررسی کردید و خیلی مسائل دیگه که شاید توی یه ویدیوی دیگه بگم که نمیخوام الان با این محوریت که داریم میریم وقت این ویدیو رو بگیرم، میرسیم سر این که من میخوام مهاجرت کنم. آقا من بابام پولدار نیست، خودم هم پولدار نیستم، دنبال یه راهی هستم که تا وقتی که کار پیدا میکنم توی اون کشور مقصدم بتونم هزینه هامو بدم. خب هزینه های شما چیه؟ قسمت اعظم هزینه های شما هزینه اسکانتونه و هزینه رفت آمدتونه و هزینه خوراکتونه. حالا اگر بگیم که خیلی هزینه آنچنانی نمیخواید بکنید، میخوایم هر جور شده دووم بیاریم که بتونیم به اون ریشه کردن توی این کشور مقصده برسیم. هزینه مسکنتون احتمالاً از همه بیشتر میشه. قبل از اینکه برین هتل رزرو بکنید یا برید خونه اجاره بکنید که خب لازمه خیلی چیزا رو قبلش رعایت بکنید. هتل که خب خیلی هزینهش زیاد میشه براتون و اون فشاری که روی شما میاد که آقا من تا الان این تعداد روز یا این تعداد هفته یا این تعداد ماه رو هزینه اسکان کردم، که اصلا یه چیز غیر منطقی، غیر اقتصادیه. اما اینکه برید خونه اجاره کنید هم مشکلات خودشو داره، چون هنوز شما با قوانین اجاره آشنا نیستید، با محله های اون کشور آشنا نیستید، با اینکه کجا خوبه کجا بده، چه امکاناتی وجود داره در هر منطقه و چه قوانینی رو باید رعایت کنید. حواستون باشه که سرتون کلا نره. مثلا میگم توی عمانی که من مهاجرت کردم در زمینه اجاره خونه یه مشکلی وجود داشت. به خاطر آب و هواش و شرایطش خیلی از خونه ها خیلی سوسک داشت و من که اصلا خب مشکل دارم با سوسکه، بعد یه مدت چک کردن خونه ها فهمیدم که این مسئله رو باید واقعا چک بکنم، یعنی که آقا اینجا سوسک داره یا نداره. خب تقریبا شاید 80% خونه‌ای که من میدیدم سوسک داشت، خیلی هم سوسک داشت. یا مثلا آقا چه قرارداد رو چجوری باید بنویسی، حتما باید ریال استیت وسط باشه یا میتونی با اون آدم قرارداد بنویسی، اصلا فرم قراردادشون چجوریه. اون خونه که تو اجاره میکنی باید قبلا مثلا شهرداری یا فلان قسمت مثلا اینو تایید کرده باشه، مهرش رو زده باشه، کجا بره. اینا رو شما اگه ندونید میرید توی کشور غریبه وارد میشین، بعد یه قراردادی میبندید، یه پولی از دست میدید، هنوز دارید خودتون رو از این چالهه در میارید که آقا چجوری کار پیدا کنم، چجوری زبان یاد بگیرم، چجوری دوست پیدا کنم. در کنارش باید یاد بگیرید که آقا چجوری زندون نرین، چجوری ثابت کنید به قانون، چجوری پولتون رو بگیرید از طرف. پس از چاله در میافتین تو چاه.
پس من قبل از اینکه برم خونه اجاره کنم یه گزینه دیگه باید داشته باشم. یکی از این گزینه‌ها که همه جا پیدا میشه هاستله. هاستل‌ها مثل مهمون هایی هستن اگر نمیدونید، که با هزینه خیلی کمترن و امکانات کمتری هم دارن، خیلی ساده تر هستن. در حقیقت یه اسکان موقت به شما میدن با هزینه کمتر. معمولا هاستل ها در هر کشوری که شما برید، برای مثلا ایرانی ها میتونید هاستلش رو پیدا کنید. یعنی خود یه ایرانی اونجا هست که یه هاستل زده باشه که با یه مقدار تحقیق کردن توی اینترنت و پرسجو کردن میتونید این هاستل ها رو پیدا بکنید. و خوبیش اینه که شما با یه سری ایرانی دیگه اونجا آشنا میشید که هم زبون شما هستن. اگه مسئول هاستل ایرانی باشه کلی راهنماییتون میکنه، با اون آدم ها احساس غربت کمتری میکنید و میتونین اطلاعاتتون رو با هم دیگه شیر بکنید و یه جورایی سختیش هم کمتر میشه، به خاطر اینکه میبینی که خب اونم آدمای زیادی هستن که تو شرایط تو هستن و دارن به سختی این روزگار رو میگذرونن و سختی ماجرا وقتی که شیر میشه بین یه تعدادی انگار آسون‌تر میشه. اما به هر حال اون هاستل هم شرایط سختی داره. گاهی وقتا شما هم اتاقی دارید، گاهی وقتا از نظر بهداشت مشکل داره، از نظر امنیت وسایلتون مشکل دارید، دوری مسیر براتون مهمه، یا اینکه کلا محیط اون پرایوسی شما رو نداره، اون چیزایی که شما باش احساس آرامش کنید که دیگه تمرکزتون رو بذارید واسه پیشرفت کردن، کار پیدا کردن و مسائل دیگه نداره و چالش‌هایی پیدا می‌کنید با آدمای این هاستل. خب چون از همه طبقات و همه شهرها و رسم و رسوم‌ها اونجا هستن و خب این ممکنه یک فشار مضاعفی رو برای شما ایجاد بکنه. حالا بریم سر گزینه بهتر از همه اینها، اون چیزی که باعث میشه من اسکانم رایگان بشه، اینه که شما اطلاع داشته باشید که یه سری اپلیکیشن ها وجود داره، یه سری وبسایت ها وجود داره، امکاناتی وجود داره که میتونه به شما کمک کنه با حداقل هزینه برای مدت طولانی یه جای اسکان داشته باشید، به شرط اینکه یه مقدار انعطاف پذیر باشید. من بیشتر فکر میکنم که حالا مورد اولی که میخوام بهتون معرفی کنم مال کساییه که دیگه در خیلی شرایط اورژانسی دارن مهاجرت میکنن یا حالا علایق خاصی دارن. بهتون میگم یه اپلیکیشنی وجود داره به اسم اپلیکیشن کوچ سرفینگ. این که اپلیکیشن چجوریه؟ این اپلیکیشن یک سیاست خاصی داره. سیاستش هم اینجوریه که همه انسان‌ها با همدیگه یه شبکه اجتماعی دارن و همه دوست دارن به کشورهای همدیگه سفر بکنن، با آداب و رسوم و فرهنگ همدیگه آشنا بشن و اطلاعات بومی‌های اون منطقه رو هم داشته باشن و بتونن یه جورایی در یه سطح زیرپوستی تری با اون محیطی که دارن سفر میکنن آشنا بشن. در کوچ سرفینگ شما میتونید به عنوان میزبان یا به عنوان میهمان ثبت نام کنید، یعنی برای خودتون یه پیج داشته باشید که خیلی هم آسونه باز کردنش و از تو اینترنت هم اگر بخواید میتونید اطلاعات بیشتری در مورد ثبت نام و بقیه مواردش به دست بیارید. وقتی شما این اپلیکیشن رو دارید و میخواید برید مثلا به حالا کشور خودمو میگم، کشوری که الان توش هستمو میگم، و میخواید برید به کشور عمان، شما از اون اپلیکیشن کشوری که میخواید سفر کنید رو اول خودتون رو به عنوان مسافر انتخاب میکنید، بعد اون کشوری که میخواید سفر کنید رو انتخاب میکنید، بعد اونجا لیست کسایی میاد که توی این اپلیکیشن از کشور عمان به عنوان میزبان ثبت نام کردن و بعد شما بجز این که عکسشون رو میبینید، مشخصات خونهشون رو که نوشته میخونید، عکسای اون خونه رو میبینید، لوکیشنش رو میبینید، کامنت افرادی که تا حالا اونجا اقامت داشتن به عنوان میهمان و تجربه اونها رو هم میتونید زیر اون صفحه میزبانتون بخونید. چه فایده ای داره؟ اولا میبینید کجای شهره، چه امکاناتی داره. میزبانتون میخواین خانوم باشه، آقا باشه، میتونید انتخاب کنید. بعضی اجازه پت خانگی به شما میدن، بعضیا نمیدن. اما وقتی که کامنت ها رو میخونی، نکته مهمی که میخوام بهتون یاد بدم اینجا اینه که دقت بکنید که این میزبان چند نفر میهمان تا حالا پذیرفته. اگر دنبال امنیت خودتون هستید، برید میزبان‌هایی رو انتخاب بکنید که علاوه بر کامنت‌های خوبی که گرفتن از میهمانانشون، مثلا تا الان 30 نفر، 20 نفر، 50 نفر، 100 نفر رفتن پیششون و ابراز رضایت کردن. چرا؟ چون اگه این آدم دزد باشه، اگه این آدم متجاوز باشه، اگه این آدم مریض روانی باشه، بالاخره تو کامنتاش نباید انقدر به اصطلاح امتیاز مثبت باشه و یه جوری 5 ستاره نباید باشه تو اون اپلیکیشن. و حتما کامنت ها رو بخونید، تنبلی نکنید که این زبان انگلیسی من حوصله ندارم
ترجمهش کنم. اگه بلد نیستین میدونید، میخوام اینو بهتون بگم که میتونید اسکرین شات بگیرید با گوشیتون و از طریق گوگل و اپلیکیشن های دیگه تصویر رو بدید و ترجمه رو ببینید و هر کدوم از اینایی که من میگم نمیدونید و حتما برید یاد بگیرید، چون هر چیزی که دارم بهش اشاره میکنم جزو واجباتیه که شما توی سفر باید داشته باشید. مثلا که بدونید چجوری از قسمت ترجمه گوگل، ترجمه تصویریش استفاده بکنید که یه متن رو بهش بدید به شکل عکس و روش ترجمه رو بنویسه، به جز بخش ترجمه که شما تایپ میکنید جزو نیازهای واجبتونه. پس این کوچ سرفینگ یه امنیت خوبی به شما میده، چون یه جورایی از هویت شما هم مطمئن میشه در زمان ثبت نام. وقتی که ثبت نام کنید خودتون متوجه این قضیه میشید. اما محدودیت کوچ سرفینگ چیه؟ محدودیتش اینه که شما معمولاً در 80-90% پیج هایی که میزبانای شما اونجا گذاشتن، شما نمیتونید مثلا یه ماه اونجا اقامت داشته باشید، به خاطر اینکه در حقیقت هدف و فلسفه اون اپلیکیشن رو زیر سوال میبره. اونا قرار نیست که مثلا به شما یه خونه رایگان بدن، قراره یه مدتی شما برید اونجا، اونها با یه آدمی از یه ملیت دیگه آشنا بشن، بعضیاشون برای شما غذا درست میکنن، بعضیاشون هیچی به عهده نمیگیرن و همه چی به عهده خودتون هست، بعضیاشون حتی توی اپلیکیشن میگن که ما میتونیم شما رو ببریم مثلا روز جمعه یا روز شنبه، هر روز که تعطیلی دارن شما رو ببریم شهر بگردونیم، یا ماشین در اختیارت میذاریم یا هر چیز دیگه، یا صبحونه میتونی اینجا داشته باشی. توضیحاتی چقدر میتونن به تو خدمات بدن و پشتیبانیت بکنن توی این سایت یا اپلیکیشن هست. و اینکه شما هم زمانی که درخواستتون رو اونجا مینویسید برای اون آدم میره، میتونه بپذیره میتونه نپذیره و میتونید با هم دیگه اونجا مکالمه داشته باشید. و بعد مسئله اینه که شما تایم حالا اقامتتون رو اونجا که توی اپلیکیشن ثبت میکنید و میزبان‌ها رو میبینید، میزبان‌ها هم شما رو میبینن که در این تاریخ مثلا نازنین، علی، مریم مهمان هستن و میتونن به شما ریکوست بدن، یعنی شما رو دعوت کنن که میتونی بیای در محل من اقامت داشته باشی. و قبل از اینکه شما چیزی رو تایید بکنید میتونید با هم دیگه چت کنید. یعنی من مثلا وقتی که زدم من میخوام عمان باشم، شاید بیشتر از 50-60 تا پیام برای من اومد. میدونم که الان تو ذهنتون چی میاد، اینکه آقا برای خانم ها امنیت داره مثلا یه خانم بره منزل یه آقا، آیا این براش امنیت داره یا نه؟ یکی اینکه به رفتار خودتون بستگی داره. اگر شما یه خانمی باشید که برید در محله یه آقایی و روی خوش نشون بدید و خودتون هم اوکی باشید، خب شاید اون آقا به شما نه نگه. ولی اینکه بخواد شما رو پوش کنه، تحت فشار بذاره که حالت تجاوز بگیره و شما نگران این قضیه باشید، در صورت که نکاتی که بهتون میگم و رعایت میکنین هیچ نگرانی نداشته باشید. ولی خب صرفا شاید خیلی هم باشه که خب این مسئله پیش بیاد بینشون، ولی میگم به خواست شما بستگی داره و شما میتونید مثلا اگه خانم هستید خونه یه خانم رو انتخاب کنید بر اقامتتون. ولی در کل معمولا شکایت‌های آنچنانی در این اپلیکیشن نیست. و اینم یاد بگیرید که توی کوچ سرفینگ یه سری فعالیت‌ها رو هم معرفی میکنن. مثلا من میگم در این تاریخ من میخوام برم عمان، یه بخشی وجود داره اونجا که میگه مثلا در این تاریخ یه گروه قرار اینجا جمع بشن، برن مثلا فلان منطقه طبیعی رو ببینن، یا فلان مثلا اونجا بازی پانتومیم قرار اجرا بکنن و چیزهای دیگه، و شما میتونید جوین بشید و باشون در تماس باشید و اونجا حتی برید با مسافرای دیگه، میزبانهای دیگه، کسی که تو این اپلیکیشن فعالیت دارن ملاقات کنید رو با هم یه سری فعالیت‌ها و اکتیویتی‌ها داشته باشید. حتی شما اگر مثلا میگم 30 روز در یک کشوری هستید، نه اصلا 3 ماه توی یک کشوری هستید، اگه یه مقدار باهوش باشید و اگه واقعا فرصه و واقعا شرط مالیتون صفره، شما میتونید یه هفته یه جا رو انتخاب کنید، یه هفته یه جای دیگه، 2 هفته یه جای دیگه، یه ماه یه جای دیگه، 3 روز یه جای دیگه، و انقدر اینجا آپشن ها زیاده در هر کشوری، منظورم تو این اپلیکیشنه، که شما میتونید حتی برای مدت طولانی به صورت رایگان در اون محل اقامت داشته باشید. این از اپلیکیشن کوچ سرفینگ. اما حالا من فرض میکنم که شما یه مدتی اینجوری خونه به دوش از یه جا رفتیم به یه جای دیگه و حالا میخواین که یه مقدار پرایوسی بیشتری داشته باشید. الان به یه اندازه‌ای که شاید بتونید مثلا 2 ماه 3 ماه توی خونه زندگی کنید، دیگه شرایطتون خوب شده، پول جمع کردید یا پولاتون از کشورتون منتقل کردید یا بر دلیلی نمیخواید از کوچ سرفینگ استفاده کنید. گزینه بعدی که بهتون پیشنهاد میکنم اینه که شجاع باشید در درجه اول، خیلی مهمه و اعتماد کنید به من. هیچ وقت نمیگم با جیب خالی این کار رو بکنید، همیشه یه پس‌اندازی بک‌گراند قضیه باید باشه، ولی
میتونید برید یه خونه رو اجاره بکنید که این خونه در محل خوبی واقع شده باشه، یعنی موقعیتش نسبت به فرودگاه، وسایل حمل و نقل عمومی و بازارهای مرکزی اون شهر و کشور که توش هستین موقعیت خوبی باشه و این خونه رو میتونید ساده پیدا کنید، یعنی یه خونه خیلی آنچنانی هم نباشه، میتونید هم خیلی لاکچری پیدا بکنید و بر اساس میزان توانمندیتون اونو خیلی لاکچری یا خیلی ساده دیزاین بکنید با اون حداقل پولی که آوردید و میخواید حالا برای اسکانتون مصرف بکنید. اما خب این چه چیز عجیبی داره اینکه من یه خونه رو بگیرم و برم مبلمانش بکنم؟ قسمت خوب ماجرا اینه که شما اگه یه نفر یا دو نفر هستید یا اصلا سه نفر هستید، حالا بستگی به شرایط و توانمندی خودتون، چی در خودتون میبینید، میتونید یه خونه ای رو بگیرید که 2 خوابه یا 3 خوابه باشه. من بیشترش رو توصیه نمیکنم، بهتون میگم چرا، چون خیلی سخت میشه قضیه اینجوری. ولی در حقیقت یه جوری شما خودتون هاستل ایجاد میکنید، یعنی شما یه خونه رو میگیرید که 2 خوابه است، خب وسایل شخصی خودتون رو تو خواب خودتون میذارین که خیلی هم خوبه که حداقل یه خوابش کاملا وسیع و بزرگ باشه به اون تعدادی که هستین و یه خواب میهمان هم داشته باشه که وسیله توش بذارید و خونه ای رو باید انتخاب بکنید که حتما اتاقا مستر باشه، یعنی سرویس حموم دستشویی جدا هر اتاق داشته باشه. این خیلی برای اینکه میهمان ها انتخاب کنن منزل شما رو همراه با موقعیتی که شما در نقشه انتخاب میکنید و اون خونه رو پیدا میکنید، همونجور که بهتون گفتم خیلی تاثیرگذاره. شما میتونید یه خونه بگیرید و از طریق یه سری از اپلیکیشن ها مثل booking.com یا Airbnb که معروف ترین و پر استفاده ترین هستن در این زمینه، که حالا booking.com مثلا توی عمان کار نمیکنه ولی تا جایی که من امتحان کردم، ولی مثلا Airbnb کار میکنه. میتونید اونجا منزلتون رو دقیقاً مثل حالت کوچ سرفینگ عکساشو بذارید، مشخصاتشو بذارید، خیلی دقیق مشخصات ازتون میپرسه که مثلا دستگاه اطفاء حریق داره یا نداره، مثلا دستگاه دیوکسید کربن داره یا نداره، فلان داره یا نه. شما اینا رو همه رو مینویسید، شما حیوان خونگی دارید یا ندارید، مهمون میاد تو خونتون یا نمیاد و کلی اطلاعات از شما میگیره همراه با عکسای خونتون و توضیحاتی که از شما میخواد در مورد خونه اونجا بذارید. بعد شما اون رو توی اپلیکیشن ثبت میکنید و یادتون هم باشه زمانی که شما توی مثلا Airbnb میخواید خونتون رو بذارید، از شما و هر کس دیگه که وارد این اپلیکیشن میشه، حالا به عنوان میهمان یا میزبان، میخواد که یک کارت شناسایی معتبر رو اسکن کنید و با تصویر خودتون این رو انطباق میده، به خاطر اینکه از نظر امنیتی موقعیت شما و موقعیت میهمان ها رو بسنجه و اگه اتفاقی افتاد Airbnb با پلیس اکثر کشورهای دنیا در تماسه و شما میتونید به بخش پشتیبانیش که خیلی هم خوب پشتیبانی میکنن پیام بدید و هر اتفاقی افتاد اونا پیگیری قانونی میتونن بکنن از اون کشور. و خب مثل قانون ایران هم نیست که مثلا من خانوم بودم رفتم خونه یه آقایی و یه اتفاقی افتاده بیان به من بگن که خب تو نباید میرفتی، تو چرا رفتی و از من پشتیبانی نکنن. نه، توی کشورهای دیگه کاملا بحث خانم و آقا مثل همه، شما حق دارید حتی در یک کشور اسلامی مثل عمان که برید توی خونه یه آقایی یا یه آقایی بیاد تو خونه یه خانمی زندگی بکنه و هر دو طرف باید به حد و مرزهای همدیگه احترام بذارن و اصول اعتقادی همدیگه رو رعایت بکنن. پس من توی Airbnb خونمو میذارم، عکسای خیلی با کیفیت میذارم، توضیحات خیلی خوب میذارم. اینا رو از کجا میتونم بفهمم؟ سایر خونه‌های اون اپلیکیشن رو نگاه میکنم و در مقایسه سعی میکنم که از همه نظر یه چیز بهتری برای خونه خودم بذارم. یه بخشی داره که به صورت اسمارت برای شما قیمت گذاری میکنه خونتون رو و یا اینکه خودتون میتونید انتخاب کنید. پیشنهاد من اینه که خونه های نزدیک به خونه خودتون با موقعیت مشابه از نظر میزان لاکچری بودن و ابعاد و امتیازاتی که داره نگاه بکنید و یه قیمت یه پلق پایین‌تر، مثلا اگه اونا شبی مثلا $20 شما بذارید $18 قیمت گذاری کنید و این باعث میشه که خب شما مشتری های بیشتری رو که بین این دوتا خونه موندن بیان خونه شما، کسی که همچین کیفیتی رو میخوان، همچین قیمتی رو میخوان، بیان خونه شما رو انتخاب بکنن. و این Airbnb معمولا بهتون بگم که حداقل نصف ماه خونه شما، یعنی اون اتاق شما به اجاره میره حداقل. حالا بستگی داره که از روش‌های دیگه هم دنبال مشتری میگردین یا نه، مثلا با 2 تا ریال استیت هم صحبت کردید، با مسئول ساختمونتون صحبت کردید که آقا من اینجا رو دارم میدم اجاره یا نه.
یادتون باشه اگه میخواین قانونی باشه این قضیه، اون خونه که اجاره کردید رو باید به صاحبخونه بگید و در قراردادتون بنویسید که من اجازه اجاره اتاق رو دارم. لازم نیست که بگین من از طریق ایر بی ان بی این کار میکنم، ولی ممکنه مثلا من یه دوستی یا یه ایرانی دیگه ای باشه که بخواد مثلا بخوایم با هم دیگه اینجا شریکی باشیم و من میخوام اینو رسمی بین خودم و اون بنویسم، به خاطر اینکه کار غیر قانونی نشه میخوام شما مطلع باشین و اینو در قراردادمون ذکر کنیم. و این خیلی مهمه به خاطر اینکه فردا اگه هر داستانی شد نگرانی نداشته باشید. و بعد که خونه رو میذارید و خونه رو اجاره میدید، چرا براتون خوبه، فایده داره؟ به خاطر اینکه اون خونه فرنیش شده با یه اجاره خیلی بالاتری میره. یعنی یه اتاق شما اگر 15 روز در ماه بره، تقریبا 90% اجاره خونه شما بدون فرنیچر که شما اجاره کردین پرداخت میشه. شاید مثلا 10%ش بمونه که این 10% رو یه نفر ممکن از پول پس‌اندازش بده، یک ممکن از کارهای جانبیش بده و حالا حتی خونه لاکچری باشه یا ارزون باشه خیلی فرقی نمیکنه، به هر حال این هزینه ها کاور میشه. خوبیاش چیه، بدیاش چیه؟ خوبیاش اینه که خب جالبه، مخصوصا برای ما ایرانی‌ها که اجازه سفر به خیلی خیلی جاهای دنیا رو نداریم، اینکه شما یه مهمون داشته باشین از لیتوانی، یه مهمون داشته باشید از سوئیس، یه مهمون داشته باشید از آفریقا، یکی از آمریکا، یکی از سعودی و با این آدما بشینید صحبت کنید در مورد دیدگاه‌های سیاسیشون، اعتقادیشون، قوانین کشورشون، نگاهشون به کشور ما و صحبت کنید در اینکه واقعا چه اتفاقی داره تو کشور شما میفته و اونا بشناسن و اینکه یه ایرانی چجوریه، میتونی براش یه غذای ایرانی درست کنی، کوبی سبزی درست کنی، قرمه سبزی درست کنی، یا اونا مثلا ممکنه این کار انجام بدن و این ارتباطات گاهن تبدیل میشه اصلا به یه بیزینسی، گاهی منجر میشه به یه مهاجرت شما به یه جای بهتری و این آشنا شدن، دوست پیدا کردن خیلی خیلی تاثیرگذاره توی اینکه هم احساس تنهایی نکنید، هم برای کسایی که دوست دارن یه چالنجی رو تجربه بکنن، زندگی وسیع‌تر و هیجان انگیزتری داشته باشن، هم خیلی کمک میکنه. اما بعدیش هم اینه که خب به هر حال یه خونه‌ای که شما تنها زندگی بکنید، شما پرایوسی بیشتری دارید، ممکنه اون مهمونه خیلی باتون ارتباط برقرار نکنه، ممکنه خیلی خوش بگذره اصلا با هم دیگه برید این ور اون ور و این یه چالنجه که میتونید انتخاب کنید. اینایی که دارم بهتون میگم مال اینه که بهتون کمک بکنم اگه واقعا شرایطتون سخته و یا بهونه هاتون یا ترس هاتون اینه که من نمیتونم این هزینه رو پرداخت کنم، بدونید که راههای اینجوری واسش هست. توی ویدیوهای بعدی یه سری نکات خیلی مهم رو بهتون میگم، چیزایی که من توی مهاجرتم در عمان یاد گرفتم، چیزایی که خیلی به من کمک کرده، چیزایی که کاش یاد میگرفتم و بعد می اومدم، یا اگر که واقعا شما خواهر من، برادر من، دوست عزیز من باشین، بهتون میخوام بگم بعد مهاجرت کنید رو میگم. حتما زیر این ویدیو برای من بنویسید که سوالاتتون چیه، مشکلاتتون چیه، دغدغتون چیه و من چطوری میتونم بهتون بیشتر کمک کنم. کانال منو سابسکرایب کنید و انشالله همدیگر رو میبینیم.